در ادامه بحث قسمت قبل راجع به نحوه استفاده از رنگ‌ها برای نمایش تراز ارتفاعی یا ترازهای ارتفاعی روی فرکتال، حالا چند تا مطلب رو توی این قسمت توضیح میدیم. یکی این که اولا توی این قسمت پنل مربوط به فرکتال سرفیس، خب تو هر قسمتی که میرین و حالا زوم‌های مختلفی که میکنین، نرم افزار رنگ‌های مربوط به اون قسمت رو تو اینجا اعداد ارتفاعی رو که بهش تخصیص پیدا کرده نمایش میده. شما اولا میتونید مثلا اگه میخواید از ارتفاع 952 به بعد ببینید، دستتون روی شیفت اگه نگه دارین و روی این کلیک کنین، اون ارتفاعات از 951 یا 2 به بعد رو نمایش میده و با این کلیت ها میتونید شما تمامی ارتفاعات رو ببینید. یعنی به این ترتیب بود که شما اولا شیفت کلیک میکنین روی این مجموع ارتفاعات رو میاره، ولی خب شما میبینید الان مثلا یه رنگ از 951 نشون داده، بعد 957 963 که شما در صورتی که بخواید میتونید اگه نیاز داشته باشین اینا رو از این کلید برای اکسپند تراس ها استفاده کنید و تمام رنگ ها رو ببینید. به طور کلی کاربر خیلی نیاز نداره، این بیشتر جنبه ممکنه گاهن احتیاج پیدا کنه میتونه از اینجا استفاده کنه. این که حالت در واقع نمایش باندهای تراز ارتفاعیه که حالا این نحوه رنگگذاری محاسنی داره برای کاربر روی فرکتال، اونم تو این پروژه هایی که تعداد نقاط زیاده. ببینید اولین مطلب، این ابزار رو تو قسمت های قبل توضیح دادیم که فرکتالز اکسترکتینگ یا فرکتالز ترکینگ برای نشون دادن ارتفاعات تو هر قسمتی. یعنی شما حتی اگر الان زومات کنید و روی اینها حرکت کنید، این داره بهتون ارتفاعات منطقه رو نشون میده. خوب دقت کنید که حالا این فایلی که صحبتش کردیم و فایل بسیار کوچیکی هم هست توی این بحث‌های روی فرکتال و حالت لیزر اسکن هوایی، یه فایل کوچیکیه ولی به هر حال این فایل 14 میلیون نقطه داره. یا تو این حالت که شما باز تو قسمت‌های قبل گفتیم که اگه این ابزار رو استفاده کنین که ابزار فرکتالز اکسترکتینگه و در واقع اگه الان من دستور PL رو اجرا کنم و حالا توی نقطه کلیک بکنم، حالا در همین حینی که دارم حرکت میدم اگه شیفت رو بگیرم، این برای من پروفیل داره برداشت میکنه و اونجا نمایش میده که حالا من میتونم جوری زرم زوم بکنم تا پروفیل تولیش رو هم میتونی نمایش میده و حرکت میکنه. باز اینجا دقت کنید که این الان براتون داره در بین 14 میلیون نقطه‌ای که تو دیتابیس این سیستم بود داره با این سرعت برداشت میکنه. فایلایی که حتی در حد حالا توی قسمت‌های بعد نشون میدیم 400 500 میلیون نقطه یا حتی اون فایلی که رو 900 میلیون نقطه بود، باز هم سیستم داره به همین سرعت میتونه براتون برداشت بکنه. این مطلب از این بابت امکان پذیره که در واقع نرم افزار اینجا واقعا داره از روی رنگ ها اصطلاحاً بک کلکولیشن میکنه و از روی رنگ ارتفاعات رو به دست میاره. اینه که میتونه همچین پروفیل رو با این سرعت محاسبه کنه و نمایش بده. وگرنه مراجعه به در واقع برای رجوع به دیتابیس های سیستم که الان برای این فایل پروژه درست شده، خب دیدین دیگه ما برای برداشت در طول این مسیر حدود حالا فرض کنید 6 دقیقه زمان برده بود. این یکی از نکاتیه که حالا این ابزار رو اصلا عملی شدن این ابزار با توجه به این بحث رنگه. و باز دقت کنین که خب توی قسمت قبل گفتیم که من وقتی شما دو قسمت حالا همرنگ دارین منتها با یک مرز سفید فرض کنین جدا شدن به این ترتیب که این قسمت قرمز و زرده، پس بالاتر، اینجا سبز و زرد بالاتر، اینجا آبی بالاتره و این قسمت صورتی پایینتره، آبی پایینتره. ببینیم به طور کلی اینو بدونین که کاربر با یه مقدار کاری که با این سیستم بکنه، این رنگ ها و بالا پایین بودن رنگ ها رو بهش عادت میکنه و میتونه استفاده کنه.
الان من اگه برم روی این قسمت، با اینکه این آبیه این 1045 نشون میده، این قسمت که میام 150 متر پایین‌تر، یعنی با اینکه دو تا آبی همرنگن ولی سیستم نرم‌افزار تشخیص میده که این ارتفاعات پایین‌تر از این ارتفاعاته، ولو اینکه داره از روی رنگ تشخیص میده ارتفاعات. این یه بحثه راجع به استفاده از حالا این نحوه نمایشه. حالا یه مطلب دیگه این که من حالا یه فایل رو الان براتون باز میکنم. این فایل رو تو قسمت‌های قبل حالا یه بحثی روش داشتیم. من 2 مرتبه این فایل رو باز کردم. این فایل به صورت نقشه برداری حالت عادی بوده. من الان یا اون آبجکت ها رو اینویزیبل میکنم، به این معنی که یه سری نقاط نقشه برداری تین برداشت شده، بر مبنای اونا مثلث بندی انجام شده و نهایتاً خطوط تراز توپوگرافی به طور معمول ترسیم شده. حالا اینجا خطای تراز فرعی سبز رنگ بودن، اصلی ها قرمز رنگ. تو این زوم شما الان هیچ اطلاع خاصی از این نقشه نمیتونید پیدا کنید، یعنی حتما برای اینکه ببینید ارتفاعات کجا بالا هست یا کجا پایین هست حتما باید زوم بکنین و اعداد رو بخونین تا متوجه شین این منطقه به چه صورته. حالا اینم بدونید که کلا تو نرم افزار CST مپ شما میتونید تمام رویه های مختلف رو به روی فرکتال تبدیل کنید. مثلا شما میتونید، حالا فرض کنید من این رو خاموش کنم، منظور اینه که میتونید این رویه مثلث بندی شده رو به روی فرکتال تبدیل کنید. اینو تو قسمت های بعد توضیح میدیم که حتی روی کنتور رو میشه به روی فرکتال تبدیل کرد که البته کاربردهای خاصی داره. اینا رو بعداً تو قسمت های بعد توی قسمت حالا حتی طراحی مسیر تا یه حدی و اتود در واقع طراحی توضیح میدیم. تو این حالت ها بازم توجه کنید که این کارهای تبدیل، حالا این قسمت خیلی پروژه کوچیکیه ولی برای پروژه هایی که حالا 1.25 و رویهای کنتور دارن و منطقه یا خیلی سنگینه، این کار ممکنه حتی نصف روز، یه روز، چندین روز حتی طول بکشه تبدیل یه رویه کنتور. البته این مثلث بندی خیلی کوچیکه ولی تبدیل یه روی کنتور به روی فرکتال زمان بره. حتی برای اون قضیه یه سری نرم افزارهای جانبی هم تهیه شده و وجود داره که تحت نام CSFT کانورتوره. حالا اینا رو تو قسمت بعدی توضیح میدیم. به طور کلی این رویه رو ما اومدیم الان روی فرکتالش هم ساختیم. پس من یه بار دیگه این خطوط تراز توپوگرافی رو نشون میدم. حالا تو همین حالت من اینو خاموش میکنم و روی فرکتالش رو نمایش میدم. تو همین زوم شما الان میتونید متوجه شین که اگه این باز اینجا باند سفید رو ببینید یا این مرز سفید رو ببینید، این قسمت صورتیه پس پایینتره، آبی پایینتره، سبز و زرد پایینتره و این قسمت که به قرمز میرسیم اینجا پایینتره. حالا من یه اینفورمیشن هم میگیرم تا ببینم لول اینکریمنت هم چقدر بوده. 1 متر بوده. پس میتونم الان بگم این قرمز که این قسمته 150 متر بالاتر از این قرمزه، این منطقه است. اینجا باز ارتفاعات قرمز این ور سفید بالاتره، دوباره سبز بالاتره، آبی اینجا بالاتره و تو این قسمت که میره صورتی بالاتره. دوباره یه مرز سفید اینجا داریم. این مرز سفید الان 150 متر بالاتر از این مرز سفیده. حالا من میتونم اینجا ببینم این الان حدود 1150 است. این قسمت حدود 1001 150 متر پایین تره. تو این زوم هم شما با روی فرکتال میتونید بالا و پایین بودن نقشتون رو و عوارض رو مشاهده کنید، در حالی که حالا من اینو خاموش میکنم و دوباره اون روی توپوگرافی معمول رو براتون میارم. این یه مطلب. یه مطلب دیگه هم این که حالا باز توی قسمت‌های بعدی من البته اجازه بدید من این یه فایل دیگه رو به عنوان سامپل اینجا باز کنم. البته این همون فایله، فقط ما یه کاری رو این فایل انجام دادیم و اونم اینه که اومدیم یه باندری درست کردیم تو این فایل که حالا این توضیحات رو تو قسمت بعد میگیم نحوه کارش به چه صورته. و توی این باندری
بر مبنای این روی فرکتال خطوط تراز توپوگرافی معمول رو زدیم، در واقع تهیه کردیم که الان شما میتونید ریال اینو خاموش کنید و خطوط تراز توپوگرافی رو ببینید که اینها بر مبنای اون نقاط روی فرکتال تهیه شده. به هر حال بخشی از کاری که کاربر انجام میده تهیه نقشه توپوگرافیه. علتش اینه که به هر حال شما برای ارائه سری گزارشات کاربر نیاز داره که نقشه توپوگرافی که توی کارا بذاره. اما اینو تهیه کردیم که شما در واقع بتونید، حالا اینو توضیح میدیم تو قسمت‌های بعد به چه صورت میشه نقشه توپوگرافی رو به معنی روی فرکتال درست کرد. اینجا فقط خواستیم یه کاربر بتونه مشاهده کنه این انطباقی رو که بین ترازهای ارتفاعی روی فرکتال و خطوط تراز توپوگرافی معمولی که هست تو نقشه، اینا رو قشنگ بتونه کاربر ببینه که در واقع یعنی علاوه نمایش ترازها روی فرکتال هم میتونه به همون فرمی، مثلا اینجا تمام این شکل‌ها مشخصه. حالا ما میتونیم حتی رنگ اونا رو یه ذره اینجا چون سبز شده یه ذره تشخیصش سخت‌تره. حالا برای این بود که این کار برای این بود که بتونید ببینید در واقع اون صحبتایی که می‌کردیم راجع به این خط ترازها و نمایش ترازهای ارتفاعی به جای خط ترازها.